فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم عرض سلام دارم در برنامه نیایش و ستایش. باز هم بحثمون دعاهای صبح و شام هست. از کاری که صبح و شام در سنت نبوی اومده و یاد آور شدن اونها و بیاد نگه داشتن اونها اهمیت خاصی رو داره. صبح اونها رو زمزمه کردن و معانی اونها رو تداعی کردن و شب هم با اونها شام رو آغاز کردن و شب رو گذراندن یکی از مهمترین و با ارزشترین مفاهیم و معانی به شمار میاد. گفتیم که یکی از مصادیق اذکار و دعاها تداعی و تجدید مفاهیم ایمانی و باورهای دینی ماست. باورهایی که بر اساس اون باورها باید صبح رو شام کنیم و شام رو صبح کنیم. بر اساس اون باورها باید زندگی روزمره خودمون رو تنظیم کنیم. یکی از این دعاها که برامون این موضوع رو در بر داره دعایی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم باز هم با دو نوع الفاظی که مرتبط با صبح و شام هست برامون تجویز کردن. الفاظش اینطوری هست که در صبح بگیم اصبحنا علی فطرة الاسلام و علی کلمة الاخلاص و علی دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم و علی ملت ابینا ابراهیم حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. و شام هم همین جمله رو یا همین دعا رو با ابتداء به جای اصبحنا امسینا میتونیم آغاز کنیم. امسینا علی فطرة الاسلام و علی کلمة الاخلاص و علی دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم و علی ملت ابینا ابراهیم حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. اگر ما بخوایم مختصری از تعریف باورهای دینی خودمون یا از دین خودمون ارائه بدیم، این دعا کافی است. این ذکر و این ستایش یا نیایش کافی است. اصبحنا علی فطرة الاسلام یا امسینا علی فطرة الاسلام. بر اساس فطرت اسلام ما صبح کردیم. اسلام دینی هست که الله متعال برای خلائق انتخاب کرده. ان الدین عند الله الاسلام. برای تمام موجودات زنده و از جمله انسان. هو سماکم المسلمین من قبل و فی هذا. اگرچه اسلام نام آخرین دین الحمدلله موند و جاویدان موند، چون آخرین دین هست و نامش با صفت درونیش تطابق کامل داره، اما بقیه ادیان هم در حقیقت در اصلش اسلام بوده. ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهک و اله آبائک ابراهیم و اسماعیل و اسحاق اله واحدا و نحن له مسلمون. بیارید موقعی که وقت احتضار یا وقت موت یعقوب فرا رسید
از بچه‌هاش فرزندانش پرسید که بعد از من چه راه و رسمی رو، چه مسیری رو پیش میگیرید؟ میگن که نه، نعبد الهک و اله آبائک ابراهیم اسماعیل اسحاق اله واحدا، اله یکتایی که و نحن له مسلمون، ما برای او تسلیم شده هستیم، مسلمان هستیم. تمام انبیا دینشون در واقع با این نام پرمعنای فراگیر وصل شده است و دین مبین اسلام هم که در انتها با این نام تثبیت شده است و این همون دینی هست که الله متعال برای سعادت و خلائق و بندگان خودش انتخاب کرده. اسلام یعنی تسلیم شدن در مقابل احکام الهی و در واقع تمام این جهان تسلیم امر الهی هستند. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین و وصی بها ابراهیم و بنیه یعقوب. این مأموریتی بود که ابراهیم و جمیع انبیاء بعد از ابراهیم به اون امر شدند و این مأموریت یا این تدین یا این چارچوب منهج زندگی عملی در واقع با فطرت، با ذات و با درون مایه خلائق کاملا مطابقت داره. فطرتی که الله متعال فطر الناس علیها لا تبدیل لخلق الله، این جمیع خلائق رو الله متعال بر اساس یک ویژگی های ذاتی خلق کرد، آفرید. هر مخلوقی ویژگی های ذاتی خودش رو داره و هر مخلوقی تناسب داره با بقیه مخلوقات و این جهان با تناسب و هماهنگی اداره میشه. این فطرت خلق هست. نظامی که الله متعال برای انسان ها هم فرستاده نظامی است مطابق با این نظام خلق، فطرتی که در درون ما انسان ها هست، فطرتی که زن به گونه ای داره، مرد به گونه ای داره، کودک به گونه ای داره، فطرتی که به گونه های متعدد باید این فطرت مد نظر قرار داده بشه در زمین های مختلف. اون الله متعالی که این جهان رو آفرید و برای هر موجودی، برای هر مخلوقی فطرتی گذاشت، اون الله متعال برامون مقرر کرد که این نظام و دین اسلام رو برای رسیدن به سعادت و خوشبختی پایبند بمونیم. صبح هم میگیم اصبحنا علی فطرت الاسلام و شام هم میگیم امسینا علی فطرت الاسلام، تا اینکه اسلام چارچوب شریعت دین مبینی که با قرآن و سنت نبوی برامون تعریف شده هست اون رو مد نظر قرار بدیم. از صبح که میایم بیرون چشم باز میکنیم با فطرت اسلام، با قانون و نظام شریعت مطابق با فطرت انسان که از رب ذوالجلال جهان نشأت گرفته هست، با پایبندی به این زندگی خودمون رو آغاز میکنیم. و علی کلمت الاخلاص، این استسلام ما در ارتباط با کلمه اخلاص هست. کلمه اخلاص یعنی لا اله الا هو، تسلیم امر او هستیم نه با اجبار، تسلیم امر او هستیم نه به خاطر مصالح آنی بلکه به خاطر مقام الهی. لا اله الا هو. خیلی از قوانین و نظام ها هست که ما پایبند هستیم به خاطر مصالح، به خاطر اجبار، به خاطر شرایط، ولی نظام اسلام و دین اسلام بر اساس
کلمه اخلاص قائم است، بر اساس لا اله الا الله قائم است. الوهیت رب ذوالجلالی که شناختیم اون رو، مقام اون رو ایمان آوردیم و در مقابل این مقام سر خشوع و خضوع و عبودیت رو خم کردیم. با این فهم و درک وابسته او شدیم و دلبسته او شدیم. دلبسته او شدیم، جدا شدن از او برامون مرگ تلقی میشه و وابسته به او شدیم و جدا شدن از او برامون هلاکت رو در بر داره. اسلام بر مبنای کلمه اخلاص است. بدون کلمه اخلاص اگر ما تمام فرامین اسلام رو هم تطبیق بدیم هیچ فایده ای نداره، چون مبنای اون باید عبودیت و رضایت قلب و اعتراف به مقام یکتای الوهیت الله متعال باشه. و علی دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم تسلیم امر او شدیم بر اساس شناخت مقام او. بر چه اساسی، بر چه مبنایی باید اطاعت امر او رو بکنیم؟ چگونه باید عبادت او رو بکنیم؟ چگونه باید مسیر زندگی خودمون رو انتخاب بکنیم؟ این یک شعار نیست، این یک ادعای توهی از عمل نیست، بلکه دینی هست که نبی ما محمد صلی الله علیه و سلم برامون آورد. دینی که در اون تمام رفتار 24 ساعت زندگی ما درش ترسیم شده است، در اون تعیین شده است. از لیوان آبی که میگیریم و میگیم بسم الله و با 3 بار جرعه اون رو مینوشیم و در انتها میگیم الحمدلله، تا قدمی که از خونه بیرون میاریم و دعای خروج از منزل رو میخونیم و تا هر رفتار و کرداری که انجام میدیم و در چارچوب احکام الهی خودمون رو منضبط نگه میداریم، چی میخوایم در بازار باشیم، چی میخوایم در خیابان باشیم، چی میخوایم در محل کار باشیم و چی میخوایم یک کارگر ساده باشیم. صداقت، امانت، درستی، عفو، همه اینها اموری هست که در ضمن این شریعت برامون گذاشته شده است. آنگاه که ندای الله اکبر رو شنیدیم میشتاییم به سوی نماز و طهارتی رو میگیریم و این تعهد و ایمان رو با الله خودمون 5 بار تجدید میکنیم. کلمه اخلاص که پایه اساس مبنای سعادت رو در بر میگیره به استسلام در مقابل حکم الهی منتهی میشه و استسلام در مقابل حکم الهی احکامی رو برامون عرضه میکنه که احکام در سیرت و سنت نبوی و مجمل اون در قرآن و کتاب آسمانی رب العالمین نهفته است، توضیح داده شده است. کوچکترین مسائل مختلف زندگی که بهداشت و دهن و دندان باشه تا بزرگترین مسائل سیاسی و اقتصادی و اجتماعی. این دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم است، دینی که الله متعال با معجزه اون رو حفظ کرد. هیچ سیرت نبی از انبیا رو شما مثل سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم محفوظ نمی‌بینید. از خوابیدنش تا گفتارش، تا نمازش، تا روزه و زکات و حجش و تا رفتار اجتماعیش و حتی لبخندی که بر لب ظاهر کرد و حتی نگاهی که به امور مختلف کرد و حتی سکوتی کرد. سکوت رسول الله صلی الله علیه و سلم شد شریعت، شد قانون، شد
رضایت. هیچ سیرتی از سیرت بقیه گذشتگان به این صورت حفظ نشد. این خودش یک اعجازی هست از این دینی که برای انسانیت تا قیامت حجت باید بمونه. حجتی که در تاریخش نیست، که بگیم چه روزی پیامبر متولد شدن صلی الله علیه و سلم. در تاریخی نیست که دقیقاً بگیم چه روزی چه ساعتی نمیدونم جبریل وحی برای پیامبر آورد. در رفتار 24 ساعت زندگی هست که امهات المؤمنین لحظات منزل رو برامون انتقال میدند و صحابه شیفته رسول الله صلی الله علیه و سلم لحظات خارج از منزل رو برامون وصف میکنن. سیرتی که هیچ نقطه ای از نقطه های اون از ما پنهان نمونده. و در نهایت و علی ملت ابینا ابراهیم حنیفا مسلما ما کان من المشرکین، و بر دین ملت ابینا ابراهیم که حنیف مسلم بود و جمله مشرکین نبود. چرا در خاتمه این نکته رو تأکید داره میکنه؟ لقد کان لکم اسوة حسنة فی ابراهیم والذین معه اذ قالوا لقومهم انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله کفرنا بكم و بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء ابدا حتی تؤمنوا بالله وحده الا قول ابراهیم لابیه لاستغفرن لك و ما املک لك من الله من شیء. اسوه حسنه‌ای که در ابراهیم در این زمینه برامون به طور سمبل باقی مونده، تبری جستن از مظاهر شرکی که میتونه آلودگی اون انسان سالم رو هم مریض بکنه. یکی از مهمترین اموری که ما در زندگی خودمون مد نظر داریم پیشگیری هست. وقتی که سلامتی رو داشته باشیم با نعمت الهی، پیشگیری از بیماری ها برامون حائز اهمیت است. بهداشت رو رعایت کردن برامون حائز اهمیت است. و این پیشگیری بهداشت در مسائل دینی با احساس تبری کردن از شرک و مظاهر شرک و مشرکین صورت میگیره، تا اینکه از فکر و اندیشه و از انحراف و اخلاق و رفتار اونها انسان متأثر نشه و سالم بمونه. باز هم صبح و شام میگیم اصبحنا علی فطرة الاسلام و کلمة الاخلاص و علی دین نبینا محمد صلی الله علیه و سلم و علی ملت ابینا ابراهیم حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.